دوستان سلام، وقت شما بخیر. ما الان میخوایم فیلتر یا صافی بعد از سپراتور روغن و قبل از پمپ روغنمون رو سرویس کنیم. نحوه سرویسش رو الان اینجا در اختیار شما قرار میدیم، انشالله که به درد شما بخوره. حمایت کنید ما رو، انشالله ویدیوهای بیشتری در اختیار شما قرار خواهیم داد. ممنونم از شما.